ویدیوی جنجال برانگیزی پوسیدن دختران توسط فرهاد دریا در کنسرت در برلین. در کنسرت برلین فرهاد دریا چه گذشت و دختران و پسران چه قوقایی بپا کرده بودند؟ دوستان عزیز سلام. در ادامه ویدیو با ما همراه باشید تا از شب شگفت انگیزی کنسرت فرهاد دریا حوادثی را خواهم گفت که در ظاهر از دید همه پنهان مانده است. فرهاد جان دریا یکی از آوازخوان‌های قدیم الایام افغانستان بوده که از سالیان دور بدین سو ترانه‌های بسیار دلنشین را برای مردم سروده و می‌سراید. از همان اوایل فرهاد دریا سبک بخصوص خودش را داشت و یک آوازخوان خاص به حساب می‌آید. اگر به سال‌های دور نگاه بیاندازیم، او در زمان اول طالبان و در اوایل جمهوریت در آلمان و دیگر کشورها به سر می‌برد. اما با روی کار آمدن دموکراسی در افغانستان، او سالهای سال در افغانستان مسکن گزین شد و حتی خانه و کاشانه خیش را به افغانستان آورد. او در مجالس هنری و بسیاری از برنامه‌های مهم هنری و فرهنگی دیگر در افغانستان حضور داشت. فرهاد دریا به خاطر حسن نیت پاکش و اخلاق بسیار جالبش برای خیلی مردم محبوب بوده و به لحاظ اینکه وی با مردم به زبان مردم و به لحن خالصانه صحبت می کند، خیلی ها عاشق او هستند و مهر و محبت بین او و مردم انکار ناپذیر می باشد. فرهاد دریا از نگاه سن جوان نیست، اما دل او جوان است و این باعث شده او با شور و اشتیاق فراوانی به کارش ادامه دهد. وی عروسی کرده است و با خانومش نیز در بسیاری از محافل دیده شده. اما سبک زندگی وی طوری است که ازدواج کردنش مانع این نمی شود که او در بین دیگر زنها و دخترها آزادانه آواز بخواند و حتی آنها را در آغوش بگیرد. در همین ارتباط او بارها و بارها در تورنتو و دیگر شهرها در کنسرت‌هایش با دختران زیادی بغل در بغل آواز می‌خواند و شب‌نشینی‌های جالبی با دوستانش دارد که دختران جوان هم شامل این گروه می‌باشد. اما موضوع اصلی ویدیوی امروز ما اتفاقات جالب در کنسرت برلین فرهاد دریا می‌باشد که تک تک اتفاقاتی که به دور از چشم مردم اتفاق افتاده را برایتان نمایان خواهیم کرد. فرهاد دریا در 26 می یعنی همین چند روز پیش کنسرت در برلین کشور آلمان داشت و در آنجا آنقدر مردم با شور و اشتیاق را همراهی کردند که عکس‌های جالب کنسرت و اتفاقات جالب آن شب تا اکنون در میان مردم دست به دست می شود و در بین این همه اتفاقات ویدیویی را می بینید که فرهاد دریا در حال بوسیدن یکی از دخترانی می باشد که به ظاهر هواداری او است. در این ویدیو با وضاحت دیدن می توانید که فرهاد دریا او را در بغل گرفته و از لبهای وی می بوسد. گذشته از اینکه فرهاد دریا یک شخص روشن فکر بوده و ذهن باز دارد، اما خیلی ها در سوشل میدیا و حتی طرفدارانش این کار وی را ناشایست خوانده و گفتند که درست است ما همه طرفدار تو هستیم و روشن فکریم، اما الحمدلله مسلمان هم هستیم و این کارها در شأن یک آوازخوان نیست که خودش را مختص به جامعه اسلامی می داند و از یک کشور اسلامی نمایندگی می کند. از یک سو فرهاد دریا متحل نیز می باشد و لب گرفتن از یک دختر دیگر آن هم در محله عام کار بسیار جالب و سوال برانگیز می باشد. البته این کار وی چندان دور از انتظار هم نیست، چنانچه ما شاهد بودیم و هستیم. او در کنسرت هایش آنقدر دختران جوان و پسران عیاش گرد و برش زیاد است و دخترهایی که در کنسرت هایش اشتراک می کند آنقدر به حجاب می باشد که این موضوعات دیگر برای مردم عادی شده است. نکته جالب دیگر در مورد کنسرت اخیر وی این است که برخلاف دیگر کنسرت هایش، این بار جمعیت بسیار انبوهی از دختران افغانی و حتی ایرانی در این کنسرت هجوم برده بودند و با فرهاد دریا یک جا ترانه های وی را زمزمه می کردن و در این ویدیو دیده می شود که دختران با شوق بی‌نهایت و حتی با اشک خوشی بغل در بغل فرهاد دریا با او آواز می خواند. خود فرهاد دریا در این مورد می نویسد: سپاسگزارم شاهزاده ها و شهبانه های مقیم برلین، باشین بگویم دیشب 26 می در کنسرت برلین چه اتفاق افتاد و چه حال بود. وقتی در پایان کنسرت با دوستدارانم عکس می گرفتم، متوجه شدم که جمعی بیشماری از دخترها و بچه ها از آواز افتاده بودند و صدایشان به اصطلاح خب شده بود. در آغاز متوجه این موضوع نشدم، اما وقتی یک کپی هم آوازهای خب شده ایشان را میشنیدم
که به اصطلاح ناف گلویشان رفته بود. از دوست عزیز علت را پرسیدم، با خنده گفتند از بس برای جیغ زدیم و آهنگهایت را با تو بلند بلند خواندیم، آواز ما شیشته. حال شما قیاس کنین دیشب در کنسرت برلین چه حال بود. خلاصه که هرچه شکرگزاری کنم نمیتوانم دریای از محبتی را که از دوستدارانم میگیرم تلافی کنم. دیشب هوای برلین جمع و آسمانش آفتابی بود. ساعتهای تمام با هم خواندیم، عکس گرفتیم، با هم گلو صدا و فریاد شدیم، عکس گرفتیم و چپ راست اتن پشک انداختیم. طرفداران فرهاد دریا و منتقدینش نظریات مختلفی درباره وی دارد. بسیاری ها او را به شدت دوست دارد و بدگویی ها درباره وی را تحمل نمی کند. چون وی حامی خیلی از نیازمندان بوده و در تداوی و کمک به خیلی از متضررها کمک نموده و در صفحات اجتماعی حتی با پیج‌های فیسبوکی و اینستاگرامی مشهور سر می‌زند و دل کسی را نمی‌شکند. اما منتقدین وی فرهاد دریا را یک شخص کافر گفته و می‌گوید که او از دین اسلام گشته است. آنها می‌گوید که فرهاد دریا دختران و پسران را به فحشا دعوت می‌کند و رسوم بسیار زشت و دور از اسلام را برای دختران جوان و پسران جوان می‌آموزاند. با وجودی که خود وی زن دارد و متحل است، اما بازم دیگر دختران را بغل می کند و می بوسد. گذشته از آن، شایعات وجود دارد که فرهاد دریا مکررن با شفیع عیار در ارتباط می باشد و در برنامه هایش حضور دارد و اسلام ستیزی و اسلام گریزی را از وی یاد گرفته است. چنانچه شفیع عیار نیز یک کافر مطلق می باشد. اما در کل فرهاد دریا یک شخصی به آزار و یک آوازخان کم حاشیه می باشد. او با مردم پیوند دوستی و رفاقت دارد و خودش را هرگز از مردم بالاتر نمی بیند و در غم و مشکلات جامعه خودش را شریک می کند. وی انتقادات علیه خودش را می پذیرد و با مردم به لحن بسیار عامیانه صحبت می کند. دوستان عزیز، این بود آخرین معلومات درباره حاشیه‌های جنجالی کنسرت اخیر فرهاد دریا که تقدیم شما شد. همراهان عزیزی که تازه این ویدیو ما را تماشا می کنید و می خواهید که از این قبیل موضوعات آگاه شوید، کانال ما را سابسکرایب کرده و برای حمایت از ما دکمه لایک را بفشارید. تا سلام دیگر، بدرود.